سعی کنید یک نفس عمیق بکشید. ما حدوداً روزانه 23,000 بار نفس میکشیم. این تلاش برای رسوندن اکسیژن به مغز و سلولهای ماست. اکسیژن برای بقای ما واقعاً ضروریه، اما ما تنها درصد کمی از اون چه در هوا هست رو تنفس میکنیم. پس اگر درصد بیشتری از اون وجود داشته باشه چه اتفاقی میفته؟ آیا باعث میشه حشرات غول‌پیکر در خیابان‌ها پرسه بزنن؟ آیا همه چیز آتیش میگیره؟ آیا این ما رو تبدیل به یه فوق انسان میکنه؟ اگه اتمسفر زمین 2 برابر مقدار اکسیژن امروزی اکسیژن داخل خودش داشته باشه، ما با چه مشکلاتی دست و پنجه نرم میکنیم؟ جو ما حاوی حدوداً 20% اکسیژنه و تقریباً 78% نیتروژن داره. درسته که اکسیژن بیشترین مقدار از جو ما رو به خودش اختصاص نمیده، اما قطعاً مهمترین بخش جو ماست. 90% انرژی بدن ما از اکسیژن و بقیه اون از غذا و آب تأمین میشه. بدون اکسیژن حتی نمیتونید این ویدیو رو تموم کنید، حتی نمیتونید خودتون رو تکون بدید. دلیلش هم اینه که اون قدری زنده نمیمونید که این کارو بکنید. نه تنها برای انسان، بلکه اکسیژن برای تمام حیات روی زمین حیاتیه. حالا اگه زمین 2 برابر از این عنصر حیاتی رو داخل جو خودش داشته باشه چه اتفاقی میفته؟ اولین اتفاقی که ممکنه متوجه اون بشید احتمالاً غول‌پیکر شدن حشرات زمینه. حشرات از طریق لوله‌های کوچیکی به نام نای مستقیم تنفس میکنن. دانشمندان این نظریه رو مطرح کردن که اگه اکسیژن بیشتری وارد این لوله‌هاشون بشه، حشراتی مانند عنکبوت‌ها و سوسک‌ها بسیار بزرگ میشن. حدوداً 300 میلیون سال پیش در دوران ماقبل تاریخ اتمسفر زمین دارای 30% اکسیژن بود و در اون زمان حشرات بسیار بزرگی وجود داشتند. سنجاقک‌ها به اندازه یک شاهین بودند، در حالی که برخی از عنکبوت‌ها به اندازه پرندگان امروزی. اگه ما سطح اکسیژن زمین رو 2 برابر کنیم، حتی از این دوره هم بیشتر خواهد شد و حشرات ما حتی بزرگتر از این دوران خواهند بود. اگرچه این حشرات غول‌پیکر ممکنه شما رو بسیار بترسونن، اما من بهتون قول میدم که شما میتونید ساعت‌های طولانی از دست این موجودات فرار کنید. با سطح اکسیژن بالاتر متوجه خواهید شد که انرژی بسیار بیشتری دارید. رکوردهای 2 استقامت انسان امروزی بعد 2 برابر کردن سطح اکسیژنمون میتونه بسیار جابجا بشه. شما همچنین هوشیارتر خواهید بود. اکسیژن بیشتری وارد بدن شما میشه و گردش خون شما رو بهبود میبخشه و انرژی شما رو افزایش میده. بشریت بیماری بسیار کمتری رو میبینه و شما بسیار کمتر بیمار میشید. عفونت‌های موجود در بدن شما دیگه قدرت مقابله با سیستم ایمنی بدن شما رو ندارن و سطح گلوبول‌های سفید شما چند برابر میشه و خیلی کمتر سرما میخورید. شما مانند سوپرمن خواهید بود. البته شوخی کردم، شما اینقدر شکست ناپذیر نمیشید. افزایش میزان اکسیژنی که بدن شما دریافت میکنه میتونه به برخی از مشکلات جدی برای سلامتی شما در دراز مدت تبدیل بشه. با افزایش سطح اکسیژن انسان‌ها شانس بیشتری برای مسمومیت با اکسیژن خواهند داشت. این زمانی اتفاق میفته که انسان‌ها در معرض افزایش سطح اکسیژن بالاتری نسبت به اونچه بدنشون معمولاً به اون عادت داره قرار میگیرن. با گذشت زمان این میتونه منجر به آسیب ریه، ضعف بینایی و عدم توانایی سلول‌ها در تولید مثل بشن. وجود اکسیژن زیاد در بدن باعث ایجاد رادیکال‌های آزاد میشه. این اتم‌ها به دنبال الکترون‌های دیگه‌ای برای جفت شدن هستن. وقتی که این اتفاق رخ بده میتونه به بدن و دی ان ای شما آسیب بزنه. آتش سوزی ها دیوانه کننده میشه و خاموش کردنشون واقعا کار غیر ممکن. البته با اکسیژن بیشتر در جو همه چیز راحت تر آتیش میگیره. با وجود O2 بیشتر در اتمسفر برای چند لحظه به این فکر کنید که چقدر آسون همه چیز آتیش میگیره. فکر میکنید آتش سوزی های جنگل های کالیفرنیا خیلی سخت خاموش میشه؟ انتظار داشته باشید که این اتفاقات در سراسر جهان رخ بده. حتی پوشش گیاهی مرطوب هم به راحتی آتیش میگیره.
همچنین اگه در مورد سیاره به عنوان یک دید کلی بخوایم نظر بدیم، اکسیژن 2 برابر جرم سیاره ما رو بیشتر میکنه. همچنین اکسیژن فقط در جو ما نیست و نقش بسیار مهمی در لایه‌های زمین داره. با اکسیژن بیشتر پوسته‌های زمین سنگین‌تر میشن و لیتوسفر رو سنگین‌تر از جو ما میکنن. این امر باعث اکسیده شدن مواد از جمله حجم‌های بزرگ آب که به پراکسید هیدروژن تبدیل میشن. من برخی از نتایج خوب و برخی از نتایج بد این داستان رو براتون گفتم، ولی کسی تا حالا بهتون گفته که دانشمندا چقدر در مورد دایناسورها بهمون دروغ گفتن؟ با کلیک روی ویدئویی که روی صفحه نمایشتون میاد میتونین برخی از این واقعیت‌ها در مورد دایناسورها رو ببینید. همچنین لایک این ویدیو رو فراموش نکنید و نظرتون رو در مورد این ویدیو داخل کامنت ها بنویسید. همچنین با سابسکرایب کردن میتونید در ویدیوهای آینده ما رو همراهی کنید.